بشود خیلی اشتباه. فارغ بشود خیلی اشتباه. ببین اما فقط به خاطر خودی به خاطر بنا خوشم بیرون باید خوش اشتباهش پی کنه باید خوش از آب بیاره اما همش نما پشتش خیلی الان وقتی بیاره بیرون بنام اصلا میتونه پشت زن الان بنام همیشه یه چی پشتش بید الان بنام با کمک نیاز داره وقتی زندگی چی ترکیب زن کنیسش وقتی زندگی مرخص ناشو بهتره زن کنیش نیم اما اینطوری بره بیاره ولی اینطوری بیه خب بهتر رو بیره یه فایده اشتباهش الان یه فایده نه ما برام زندان بود اشتباهی نمیشه بده ما برام زندان خیلی گیری چی کاری داری بود من فقط خواستم بفهمم اشتباه چیه فقط خواستم بفهمم باز آمدیم بشه چون تو با بنامی تو رفتار شد این فراست نبی مومنی تو مومنی بلا و بدبخت سمونی آفت چون بینام واقعا فیلم بیرون و خوش تلاش کنه خوش و ارزایی کنه این تلاش چی توی تلاش مال اینه که آدم آزاد بود هیچی ناشد الان به نام زندانیه با چطور تلاش می‌کنه مثلا قبول چی الان هم باشه یا خودتون رفتم یا بزنی نمیزن و کاری نهار بخورید چکیم رفته بکنم شاید رفته بکنم راست نزن نشستن میادت فرانسه فرانسه فراری دشمن در دیان بودشن آسان Plötzlich bekommen da wenn auch Schluss von sich.
فراست همون رو تالا حرف ورزیده تالا نمونه خمو احمد اصلا مشکل فراست چه با بچه دلیل با مشکل داشت زیانش طولانیه بگو توضیح بنویسیم نه اینه دراز و قصهش خیلی تا خانسی تو بگو آموزی چه من باید تا چی رو داد تا چه با آن ندونم فراست سوان داره اصلا اصلا مشکلی با آن داره اما قلب رو میگیرم چیه؟ بله اومد چیه؟ ببینید من موقع من دوست sonde hade lagat det. ناخن Ja, برو ja. رفتیم برو چی بیدی؟ از دست تا زده گوشتم خاموش شد. سه نظر هر باز انگیزه مثلا هر دقیقه چی میشه مثلا گوشتم خاموش آمده به زنگ زدن نومه روزان نومه لو موقع هر فایده بی فایده
زمان سیمو اصلا اون حالا به ناموس اگه این طرف بیاشم نه واسه هر چی آرام اصلا همین باور میتونم درون باور خاطر نشه کشه نه والا گان باش شد درون حال خیلی زیاد نیست مثلا تفسیرش دیگه ناموس چیزی نیست نه والا سر باش نه اون مثلا دمیش تو عمل خصوصی زیر بالا سیمه اون در نرانزه دارم یعنی چرا انا خون برندان چیکار دیگه خون من چیکار بکنم برندان این نداره چی میگی تا چی کی چی کی نه میگم خون به شهر دارم تعمیر حواس خلیجه بود حداقل برای جای سرکار چند ماه 5 ماه 6 ماه 1 سال 2 سال بتونم که لباس جنن کنم بیام اینطوری بوده بنا تا برای اوضاع برتری بود استوری بود اوضاع برتری بود پیشی گفتن دنبالت هلا در بجرم بیخ به اصلا با خسته بعد بعضی عمل کنی اون قوان بنا گوش بجنی خاصا فکر فرار از این حرف این حرف اصلا نه تو خود بهم میخوام کاری کنم هر سال اول بیدم میکنه عواز دوای شرایط قبول میکنه من دشمن هیچ آب رو بزد رو من تفسیرش نمیدونم مکاخ نه نه اصلا درست صحبت کنم عواز من عواز میشناسم عواز پیلش ممکنه هر کاری کنه چی برسه عمل الان میگه تا اون مثلا آواز رو اختیار کنم بده پس من خودم معرفی کنم بس اینا نه دور نیست خب نرم نی خاطر خبره و جای کور داره که برای پلیس دیافتن دنبال جرنال بشه نی خاطر اشکال نار عمل بیرون بیرون اصلا کاری بکنم تو هم جرنال آزاد میبرسه ده هیچ آزاد نکنه این کار نی خواب کنی ببین عمل تو فکر رو بگم من فقط فکر خون نیستم دونه میگی تو اگر فکر من میتونم فنا همه سر عمل تو خود مش خود چه داری خب این بس اصلا هم نیست هر چیزی که عمل آب و حرف اما هر چیزی که بخیر بگی طوری نیست خب من میبوام بینم هر مشکلات داره تا چه خیلی فرار خدید الان برام سیزه هر روز سی هر مشکلی فراری نیست سی چیز باری الان چه کنم الان چه کنم برام باقر زندان خود خوب است چی بود تاوان اشتباه خوب است خدیجه الان موقع اما نه باش گفتم پیر پیده با عباس بینه سلام بکن الان موقع حرف نسی بقید آموز نه الان موقع فرار شده تو بخیر فرار کنی نسی اگه همون چی بگوی سیمانی طوری تو برای داخل زندان بهتر تا بخیر فرار کنی الان ما یه مشکل داریم فقط چه روز زندانی ولی از فرار کنی روز 100 تا مشکل یا سرا مطمئن پلیس هر روز یا ایرو ما از زیت دیگه نسی کنه ولی اول زندان ما خب خریدن میخوام مثلا ما خیلی ناس کار هر چقدر قوانین خرج دیگه میدیم هر چقدر احمد اوکی کار کنم اما هر اوکی کار کنم اما از دیگه پیتن چی میبینید بس دیگه سراز به نفر کار کنم احمد فکر میخوام حداقل برامش استقلال همه شهر دیگه ایزای کار بکنید برام لا هیچ پلیگرام نیام میخوام اصلا تو فرار کنید تو هیچ وقت نیتونی با مدار چه کاری انجام بدی چیه؟ یا بمونیدم بمونیدم چیه؟ کیه؟ بله بعد قرار خطه دارم دوباره این یک متر میل سیته به تو گفت میل میرو ها؟ خفه او بگم الان اینو بفرستم بعدم کار دارم دیگه کار دارم باید حرف دارم سیته دوباره سیته خیر چی دوباره چی حرفی با تو دارم میخوام با تو حرف بزنم بذار از طرف ببینم که تو چون میتونی با میچه یعنی تو بگفتم سیده همین با اصلا نمیرم کجا قدقه برام آوردن نایلو ها؟ نیره بدن اما اینو بداخل اینو مطمئن تو بینم کی؟ خاصا که بینام چه سامان بینام خلاص من صبح تاله زنگ نمیدونم گوشش خاموش هستن اون کنه ایران نیست اینو رو گفتی به کار بینم ایگو الان چه کار میدونم الان چای داره این چه چیه؟ کارش دارم چه کارش؟ بحث با باید تاش دارم چه چه؟ حساب با باید تاش دارم اینه قدرم رو کشم بیا بدن یه لحظه گوش بدی الان چه بلوکو بلوکو بسیده خستم شدی دهنت خست
مشکل ادامه چیه؟ راست. مشکل ادامه چیه؟ هم بدن سلام یه بلایت بستنه. الان چته؟ تو 3 روز نام بریم آساییدش دوباره چته؟ مثلا نمیدی که اگه علیزی ما علیزم بیا الان مشکلی چته؟ حالا بینام زد به ایمان چه ربطی داره؟ بینام کن. همه تقصیریه که بینام. آیا نه بینام نمیخوام حرف بنده زمین. همه چی تقصیریه که بینام میتونه بگی. همه سلام. گم یه در گوش بجی بتنم. خواهد چه؟ یا حافظه شده است. بینام حافظه شده است نه. میتونی بگی چه؟ دونه تو تتشاور. بدن سلی آوردی تو دروی حافظه دست داد. بنام نسش چی برش نمی‌آورد. زنده این نابود شدی. زنده این نابود شدی. چی زنده بینام؟ یه خیلی فهمه. خیلی فهم. یه باید چی بزنی؟ یه زنده فهمه. چی به شکایتش نمی‌کنه. کوچ ما بنا عروسی نکنی. سگ سراغ بهوشم رفتیم بهوشم همین زیرم آزاد بگیم خب تا چه خیلی رو بیم آزادش چه؟ حتی دلم آزاد چه میدونه کارش الان چینه؟ سلام خیلی جان سلام بیون سلام چته باشی چته یگم تو ببینم خب بینم خب که خونه بماشه ایگام بینام باز تاثیر بگم بینام من همون رو حرف بنده باشه دیگه من همون حرف بنده من همون بنده که بینام میخوام بعد گام یه نشکشو که بینام میخوام یه نشکشو من همون نخواهش بیام نسارم اشغال بسه بشینم خب من رفتی دارم خب بگوش به نفس خودش خودم چه خودم بگویم اما ترش بگو بگو چی خودم رو بگو من میخوام سرعی نگردی خیلی باش حرف بزنید همین نمیزنید سعی کن من تو رنگ دارم روی بودن میخوام عزیزم برو حقا چه صاف من نبتم سلام گفتم من خیلی میفهمید نظر لاسی تازیدو خیلی پنه ها و خیلی چه تیم باش بحثی دیگه خب قال چه جیرو الان چه باشی لا بینام نام بره خب اومد بیوتون رو خیلی دبل در چی دبل نکنه خب الان خوب حالا حرام زنی مثلا ما بینام بینام خب چه میگم بینام چه بوده بدیم چون من میرم میگم 10 بار زنگ زدم بیشش خاموش ایت بلا واسه من خود گفتی برای من خودش گفتم من نبودم یه لحظه من صبح 10 بار زنگ زدم ما تو دیوونه بلش کد بلش الان ایگو الان چی الان چی ما دیوونه و بیت دیوونه خب بینام زدن دم چه تو خیلی هست خانواده دیوونه کی داره روانیه چه صافه خود چه دیگه خود چه میگه یا برای سلام آخه بینامت کنه بینامت کنه آره چی میگه مثلا من شو ما هر چیزی چه دیگه خلاص تا زنگ نزن و پلیس بیاد سلام مثلا پلیس خاطر کنه میخواد یه مسئله عادی مثل تو خبر بود مثلا همون عالمی بیری چی گفتی علیس خوش کلام نه علیس نه یه دیگه هرچند میخوام خیلی یه گوش میزنه چه تاریخی بده اشغال علفی یا بعد پاندهینیو اصلا ما گفتم جواب امروز تا حالا ما صبح تا حالا 10 بار زنگ زدم فرانسه چاش کنم خالد نیمو به دست میگم یعنی چی؟ یه آقا اصلا آدم هذا اندازه داره صبر تحمل فرانسه نمیتونه واسه خدمتی اون مرة پیش میشم اینجوری اما کرا هذه خیلی مرة موضوع أنا متخيل أصلا خوش له ترى يا واسطة دست برون من زي رنش ده خاص ما بزنم این خبره نورو این خبره نه این خبره بزنم خبره با این خبره بزنم تو آخر فرار خوش رو بگید دقیقا بوسکارا خبره چیه بینم بوسکارا دقیقا خیلی فرار کنی بینی چند باری بهت میگم
بین افراد که پاخت جیگو چی ایمان تا نه پای ما نجیگو اصلا پای ما هیچی اصلا ما هیچ بلش کی چیانی رو تا چه فرار تا چه فرار تا پولی خبر برام زندان تو برای هر زاهم برای وقتی مدارج تبلت بخواد نروی مدارج بوری جزنت همه داد عزیزم نص روز من مخصص فقط به خاطر توی من باید هستی وقتی هم تیکس با هم نیست خون میشه من برای حالا الان دیگه هستم مثلا من چند گیزه دارم تو با مثلا هستم مثلا فراموش کنید مثل ما هم میزنی اکادید من دست خون نبین همه تنه فراموش جلو همونطوری که عملی کار دویتونه همه بلاواسم آقای بفهمید چه اشتباهی کردی نه موسی تو بودی شاید من قبلا نترساند بودم هر طوری باقی نترساند بودم اصلا میتونی جینی بخاطر آب چشم بدی همین مادرت تو کنن صلاحت بگی به دست مادرت این واقعا پیش کنی با رفتن و زندان همه چیز درستی بود ما تا هم هست با مشکل تو 3 روز مرخصی سری اومه ای رو الان هم بقیه زندان بیتری دوباره مرخصی بعدش هر طور باقیدی ما کار حدی هر طور باقیدی کار حدی ولی بهنام تو باید بفهمی چه مشکلات بفهمی چطوری گیریم که از آب بششیم سلام یا مشکلی ولی صبح گذار با مشکل بعدش عملا فقط بعد گفتم بیده نمیداشت سیبرم خیلی باشه خیلی ناراحت بود توش داده اصلا باشه معلوم بود قیافش کردم اما ایتلی بهتر شد ما داره بزنیم یه سوتی لباس رو میشه الان ایتالین بریم دوباره با آواز صحبت عباس در رازی نیمشتم ما بزاده ما بینام رازش کنم الان عباس بیخیال الان خبر التماس عباس کنی چه بوش کنی ما تو به میلیمتر بریم نه انا به هر حال هر طوری روی رازش کنم